سلام رفقا، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از کانال یونایتد تیوی. من امیدم و امروز می‌خوایم در مورد اخبار نقل و انتقالاتی منچستر و کلا اخبار پیرامون باشگاه یکم صحبت بکنیم. در آستانه بازی مقابل وولورهمپتون هستیم، ولی خب چون چند هفته پیش باشون بازی کردیم و خب اتفاق عجیب و غریبی نیفتاده و چیزی تغییر نکرده توی تیم وولورهمپتون و همینطور تیم ما. حالا تیم ما خب زیاد در مورد تیم خودمون صحبت می‌کنیم، خیلی جای بحث نیست، ولی خب چیز عجیبی راجع به تیم وولورهمپتون اتفاق نیفتاده جز اینکه یه بازیکنشون به اسم آندره محروم از بازی مقابل ما به خاطر تعداد اخطاری که گرفته و نیستش، وگرنه چیز خیلی آنچنانی رخ نداده و بازیه که باید انجام بشه و ببینیم به چه شکلی جلو میره. به همین خاطر دیگه پیش مسابقه برای اون بازی ضبط نکردم، چون صحبتایی که تو پیش مسابقه بازی با وولورهمپتون داشتیم تقریبا همونها صدق میکنه. تو 3 هفته اتفاق خیلی عجیبی رخ نداده. به خاطر همین همونجوری که حالا توی کانال تلگرامیمون هم اطلاع رسانی کرده بودم، میخوایم راجع به منچستر یونایتد صحبت بکنیم، در مورد اخبار نقل و انتقالاتیش، حواشی که وجود داره و چیزهایی که پیرامون باشگاه میپیچه. پس جایی نرید تا آخر این ویدیو رو همراه من باشید. اخبار خروجی های باشگاه رو که چک میکنیم، اخبار پیرامون رفتن جاشوا زرکسی خیلی زیاده. جاشوا زرکسی که جایگاه خیلی محکمی رو از همون ابتدای حضورش تو منچستر یونایتد هیچ وقت نداشته و همیشه به عنوان یار بکاپ ازش یاد می شده، حتی تو فصل قبلی و قبلترش که به عنوان یار بکاپ هویلون بود. حتی بعضا مربی‌ها می اومدن و چیدوبی مارتین رو بهش ترجیح میدادن. با شروع این فصل آماریم گفتش که ایرادی نداره، میتونیم به عنوان یار بکاپ داشته باشیمش، ولی خب خودش دیگه خیلی راغب نیست که به خاطر خط خوردنش از تیم ملی هلند و از دست دادن جایگاهش توی تیم ملی خیلی راغب نیست که دیگه توی این تیم بمونه و با توجه به شرایط فعلی هم که رخ داده ترجیح میده که از تیم بره. منتها بعد از رفتن بازیکن‌های ما از تیممون به خاطر مسابقات AF کان، جام ملت‌های آفریقا، خب این حرفا خیلی زیاد شده پیرامون باشگاه که منچستر یونایتد قرار نیست اجازه بده که بازیکن‌های ما به راحتی این باشگاه رو ترک بکنن مگر اینکه مبلغ درشتی بابت خریدشون پیشنهاد بشه به منچستر یونایتد. جاشوا زیرکسی هم جز همون بازیکن هاست در کنار کوبی مینو که صحبت پیرامون رفتنشون زیاد اتفاق میفته. به نقل از گاتزتا دلا اسپورت، خبرگزاری مطرح و معروف ایتالیایی، جاشوا زیرکسی در آستانه پیوستن به روم قرار داره. ریکی ماسارا مدیر ورزشی باشگاه روم باهاش صحبت کرده و خود بازیکن به توافقات کامل رسیده، ولی فعلا هنوز با منچستر یونایتد توافقی شکل نگرفته و صحبت باشگاه همینه که ما قرار نیست این بازیکن رو به خاطر شرایطی که داریم به راحتی از دستش بدیم و پیشنهادی هم که به منچستر یونایتد شده مثل اینکه اونقدر پیشنهاد چشمگیر و جالب توجهی نبوده که منچستر رو راغب بکنه که بخواد با جدایی این بازیکن موافقت بکنه و رضایت بده. توی متن ترجمه شده هم که میبینید نوسعی رو با سین نوشتیم که بزرگی خودتون ببخشید چون متنش رو خودم ترجمه نکردم و به همین خاطر به این شکل اتفاق افتاده. دیگه بزرگی خودتون ببخشید. بریم سراغ خبر بعدی که حالا باید ببینیم در مورد رفتن جاشوا زیرکسی شرایط به چه شکلی رخ میده که این بازیکن در نهایت تیمو ترک میکنه یا نه. حتما نظرتون رو شما توی کامنت برای من بنویسید که فکر میکنید این بازیکن قراره بمونه یا نه و به نظرتون اگر بمونه میتونه به تیم کمک بکنه یا رفتنش و دریافت یک مبلغی رو در ازاش خریدن یه بازیکن بهتر میتونه کمک حال باشگاه باشه. اخبار پیرامون خط هافبک منچستر یونایتد روز به روز داره جالب توجه تر میشه و جدی ترین گزینه‌ای هم که مدام داریم راجع بهش صحبت میکنیم کسی نیست جز کارلوس بالبا. کارلوس بالبایی که بازیکن برایتون، جایگاهش رو توی برایتون خیلی مستحکم نمیبینه و با توجه به شرایطی که توی این باشگاه داره و اینکه دلش میخواد که تو منچستر بازی بکنه جز گزینه‌های خروج این باشگاهه، ولی خود باشگاه برایتون اعلام کرده که ما تا 2027 قصد نداریم که این بازیکن رو برای فروش عرضه بکنیم. ولی به نقل از فابریزیو رومانو که اعلام کرده منچستر یونایتد خیلی مصره که این بازیکن رو جذبش بکنه و در کنار ادم وارتون و الیوت اندرسون سه تا گزینه‌های اصلی منچستر برای تقویت خط هافبک خودشون به حساب میاد. حرف‌های درون باشگاه هست که کارلوس بالبا رو به عنوان یک گزینه ایدئال قرار جذبش بکنیم. همینطور در مورد بایر مونیخ صحبت کرده و گفته که فکر نمی‌کنم بایر مونیخ برای خرید کارلوس بالبا پیش قدم بشه، چون اونها میدونن که این بازیکن میخواد توی انگلیس بمونه و تصمیم گرفته که برای منچستر یونایتد بازی بکنه. به شخص زمانی که خیلی صحبت‌ها بود که منچستر یونایتد ممکنه آنتوان سمنیو رو جذبش بکنه، نسبت به جذب کارلوس بالبا کمی شک و شبهه برام وجود داشت.
ولی خب حالا که تا حد زیادی این مورد منتفی شده و سمنیو قرار نیست تو یونایتد بازی بکنه، جذب بالبا رو اونقدر جذب بدی نمیبینم، چون با توجه به اینکه خود بازیکن تماما میخواد که تو یونایتد بازی بکنه و ما از پیشینه و پتانسیل و کیفیت این بازیکن کاملا مطلعیم، حالا این فصل رو فاکتور بگیریم که خیلی فصل ایدئالی رو پشت سر نمیذاره، میتونیم واقعا با مبلغ خیلی منطقی تری نسبت به الیت اندرسون و یا ادم وارتون حتی جذبش بکنیم. و خب از سمتی هم به این مورد میتونیم توجه بکنیم که روبن نوش هم از الهلال با یک مبلغ تقریبا 20 میلیون یورویی در دسترسه و میتونیم اون رو جذبش بکنیم، با کاسمیرو هم تمدید بکنیم و بعدها با فروش اوگارته میتونیم پول پس انداز بکنیم که توی پست های دیگه‌مون هم بازیکن جذب بکنیم. و به نظر من جذب بازیکنی مثل کارلوس بالبا گزینه خوبی به حساب میاد. همین که قدرت خروج تیم از زیر فشار و پرس رو خیلی خوب بلده و این اون چیزیه که یه هافبک دفاعی توی منچستر باید بلدش باشه و هم پاسای رو به جلوی خیلی خوبی میده و به حفظ جریان بازی، حفظ ریتم بازی و خروج تیم از فشار زمانی که یه گل جلوه یا میخواد بازی رو کنترل بکنه خیلی میتونه کمک بکنه. و چون توی تیمی هم مثل برایتون بازی کرده، تیم برایتون هم اونقدر تیم بالا بازیکنی نیست و تیمی هستن که نتیجه گران، خیلی سعی میکنن که روند بازی رو کنترل بکنن. به همین خاطر این مدل فوتبال بازی کردن رو هم تا حد زیادی بلده که مثلا شما نری از یه تیمی بازیکن بگیری که همیشه تیم بهتره توی زمین بودن، همیشه مالکیت توپ بالا در اختیار داشتن. نه، برای برایتون معمولا این شکلی نیست و تیمی ان که روی ضرب و هنگ بازی خیلی کنترل دارن. به همین خاطر داشتن یه هافبک این شکلی که این مدل فوتبال رو بلده خیلی میتونه به ما کمک بکنه. و خب کاسمیرو، روبن نوش و کارلوس بالبا میشن سه نفری که توی خط هافک ما میتونن بازی بکنن و با توجه به اینکه قراره شاید در ادامه هم ما 4-3-3 یا 4-2-3-1 بازی بکنیم، این مورد خیلی میتونه بهمون کمک بکنه که زوج بالبا و روبن نوش رو بتونیم به عنوان خط هافبک تیممون اون مرکز زمین ببینیم. نظر شما چی؟ حتما با من توی کامنت ها به اشتراک بذارید. مورد بعدی که میخوایم راجعش صحبت بکنیم مقایسه عملکرد الیت اندرسون، کارلوس بالبا و ادم وارتون بر اساس آمار وبسایت دیتا ام بی که همونطور که مشاهده میکنید از حیث دادن پاس پروگرسیو، پاس رو به جلو، رقابت خیلی زیادی بین ادم وارتون و الیت اندرسون هستش، یعنی تقریبا با هم برابرن از این حیث و خب آمار خیلی ضعیف کارلوس بالبا رو توی این زمینه مشاهده میکنید و از جایی که این فصل هم معیار سنجشمونه با توجه به افت عملکرد کارلوس بالبا خب چیز بدیهی به نظر میرسه. از حیث برنده شدن توی دوئل ها آمار کارلوس بالبا از الیت اندرسون به مراتب آمار بهتریه و از ادم وارتون آمار ضعیفتری به حساب میادش. دادن پاس کلیدی عملا جایی برای صحبت نمیمونه، کیفیت بی‌نظیری که ادم وارتون داره و کارلوس بالبا که اصلا توی رقابت نیست توی این زمینه. و در خصوص حمله توپ میبینید که بازیکنیه که با الیت اندرسون تو رقابته برای این عنوان که کیفیت بهتری خیلی به مراتب به نسبت ادم وارتون دارن و تو بحث بردن مالکیت توپ کارلوس بالبا اوله، اینکه بتونه بازپسگیری توپ بکنه، بتونه توپ رو پس بگیره، مالکیت توپ رو کنترل بکنه. بازیکنیه که از این حیث خیلی میتونه به تیم ما کمک بکنه برای نگه داشتن ریتم بازی، ضرب و هنگ بازی و مواردی از این دست. اگر معیار سنجش رو مثلا فصل پیش میذاشتیم، کیفیت خب بالبا طبیعتا تو بحث پروگرسیو پاس و پاس رو به جلو و اینها خیلی بهتر میشد به مراتب، ولی خب چون این فصل هستش به خاطر افت عمل کردش کمی این موضوع دستخوش تغییر شده و افت کرده. اگر قرار باشه با مبلغی حدود 60 میلیون شاید برای کارلوس بالبا بتونیم به خدمت بگیریمش، میشه منطقیه واقعا. ولی اگر با باشگاه برایتون بخوادش نه لجبازی بکنه بگه نه فلان 80 تا 90 تا اینها، به نظرم ادم وارتون گزینه خیلی منطقیه. چرا من الیت اندرسون رو توی این رقابت نمیارم با توجه به اینکه باشگاه خیلی مصرانه دنبال الیت اندرسونه و این بازیکن رو یه بازیکن ایدئال توی همه جوانب میبینه که هست؟ موضوعی که وجود داره اینه که الیت اندرسون خودش مثل سمنیو احتمالاً شاید تصمیم بگیره که سیتی رو انتخاب بکنه به خاطر رقابت برای قهرمانی، حضور توی چمپیونز لیگ، ثبات بیشتر و مواردی از این دست. ولی
ادن وارتون به این شکل نیست. ادن وارتون شاید مشتری‌های توی پریمیر لیگش گزینه‌های محدودتری باشن و ما مثلا باید شاید با لیورپول رقابت بکنیم و خب چون ما توی تیم خودمون خطوط خالی زیادی رو تو خط هافبکمون داریم، ادن وارتون جا برای پیشرفت خیلی بیشتری به مراتب نسبت به لیورپول داره. چون مثلا توی لیورپول باید بره با سوبوسلای رقابت بکنه، با خرافنبرگ رقابت بکنه و خب بازیکن‌های دیگه‌ای که توی خط هافبک دارن. ولی منچستر عملاً خط هافبکش الان خالیه، هر بازیکنی بیاد فیکس بازی میکنه و اگر مثلا قرار باشه با مبلغی حدود 80-90 میلیون به دنبال کارلوس بالبا بریم، به نظر من جذب ادن وارتون خیلی میتونه گزینه منطقی تری باشه. چون احساس میکنم الیوت اندرسون زیر 110-20 میلیون فکر نمی‌کنم باشگاه ناتینگهام فارست رضایت برای جذبش بده و خب میشه یه رقابتی مثل رقابت برای جذب دکلن رایس که منچستر توش شکست خورد و به نظر من گزینه ادن وارتون میتونه گزینه منطقی تری بین این گزینه ها باشه. به نقل از فابریزیو رومانو در خصوص روبن نوش، موضوعی که وجود داره اینه که اعلام کرده که رومانو که هیچ گونه مذاکره و صحبت و بحثی راجع به جذب روبن نوش وجود نداشته و منچستر به هیچ عنوان به شکل جدی به این قضیه نگاه نکرده و خب چون روبن نوش به غیر از منچستر یونایتد به شکل گمان زنی مشتری‌های دیگه‌ای هم توی اروپا داره، خب این احتمال وجود داره که منچستر اگر بخواد دیر اقدام بکنه دچار یه رقابتی برای جذبش بشه، کما اینکه صحبت از این بود که رئال مادرید هم ممکنه به دنبال این بازیکن بره. ولی منچستر داره همه جوانب رو میسنجه و احتمال اینکه برای روبن نوش اقدام بکنیم همچنان هست. ببینید در خصوص روبن نوش موضوعی که وجود داره اینه که من به شخص قبل از رفتنش از پریمیر لیگ خیلی دوستش داشتم، یعنی بازیکن به شدت با کیفیت و با پتانسیل خیلی جذابی بود توی وولورهمپتون، فکر میکنم کاپیتانشون هم بود. ولی خب رفت الهلال، یه انتخاب عجیب و غریب صرفا مطلقا به خاطر پول انجام داد و 28 سالشه الان، همیشه هم به اردوی تیم ملی پرتغال دعوت میشه، ولی صرفا چون به تیم ملی پرتغال دعوت میشه خیلی موضوع مهمی نیست، چون دالوت هم همیشه به تیم ملی پرتغال دعوت میشه. موضوعی که هست اینه که اگر روبن نوش فرم بدنی خودش رو حفظ کرده باشه و طبیعتا خب عربستان لیگ به مراتب ساده تری به نسبت پریمیر لیگ به حساب میاد، اگر اون شیپ بدنیش رو حفظ کرده باشه بیادش دوباره میتونه تو پریمیر لیگ آداپته بشه و بازی بکنه. ولی خب بحث همینه که آیا روبن نوش همچنان همون روبن نوش وولورهمپتونه یا نه یه افت فاحشی رو کرده و به همین خاطره که منچستر هنوز اونقدر خیلی جذاب نیست این گزینه براش که بره سراغش رو جذب بکنه و ممکنه طی روزهای آینده هر گونه اتفاقی در خصوص روبن نوش و منچستر یونایتد رخ بده که امیدوارم هرچی به صلاح باشگاه هستش برای تیم عزیزمون اتفاق بیفته. کریستین اریکسن که بعد از منچستر یونایتد رفته سراغ بازی کردن توی بوندسلیگا و یک تجربه جدید رو داره اونجا کسب میکنه، در مورد منچستر یونایتد و شرایط حضورش توی این باشگاه توی اون 2.5-3 فصلی که تو منچستر بود صحبت کرده که بخش جالبی از صحبت‌هاش در مورد فشار بازی توی یونایتد بود. گفته هر کاری که در یونایتد انجام میدیم با کسایی که قبل از ما اونجا بودن مقایسه میشه، فرقی نمیکنه توی چه پستی باشی. میگن الان کاسمیرو رو داریم اما باید با رویکین مقایسه بشه، فن پرسی رو داشتیم پس این مهاجمی که الان هست هم باید کارهای فن پرسی رو انجام بده. یا مثلا میگه که وقتی که شما این پیراهن رو میپوشی، این لوگو رو میپوشی، فقط الانت نیست، تو داری یک سابقه زیادی از گذشته رو با خودت حمل میکنی و این فشار اسم باشگاه و لوگوی باشگاه روی لباس باعث میشه که بازیکن‌ها کمی کیفیتشون تحت تاثیر قرار بگیره، مخصوصا این که اون بازیکن خیلی بزرگی نباشه و از مثلا کیفیت پایینتر لیگ پایینتر یا جوون باشه و بیادش تو منچستر بازی بکنه اتفاق میفته. و میگه وقت باید به اون سطحی که قبلا وجود داشته برسی و حتی اون رو هم بهترش بکنی که خب وقتی در 11 سال 8 بار قهرمان لیگ شده باشی این کار تقریبا غیر ممکن به حساب میاد. که در خصوص عملکرد دستاورد بزرگی که سر الکس فرگوسن تو دوران حضورش تو منچستر داشته گفته که دستیابی به اون عنوان و افتخار در حال حاضر واقعا غیر ممکن به حساب میادش. این صحبت خیلی انجام میشه مخصوصا در مورد بازیکن‌هایی که از باشگاه میرن و رسانه‌ها خیلی زوم میکنن، میگن که شما که اونجا بودید مثلا کیفیتتون اینجوری بود، وقتی میرید یه تیم دیگه شکوفا میشید. مثلا مثال زیادی در مورد آنتونی میزنن، رشفورد رو میگن، کریستین اریکسن خودش، نمیدونم اسکات مکتامینی، فرد، اونانا و کلی بازیکن دیگه که خود اسکات مکتامینی هم چند وقت پیش مصاحبه کرده بود و عملاً گفته بود که نه این شکلی نیست،
به خاطر کیفیت بالای پریمیر لیگ، به خاطر شرایط اسم منچستر یونایتد که این موضوع رخ میده و خب توی تیم ها و لیگ های دیگه اون فشار وجود نداره و بازیکن ها راحت تر بازی میکنن. صرفا هیچ ربطی به این که منچستر بازیکن رو خراب میکنه نداره. که خب کریستین اریکسن هم تقریبا همین صحبت رو کرده و به این موضوعات پرداخته. منچستر یونایتد توی بازار نقل و انتقالات تا حدودی توانایی داره، اما اونا هنوز هم باید منظم باشن و به شیوه پایداری عمل بکنن. به همین دلیله که تابستون احتمالاً شلوغ‌تر از ژانویه خواهد بود برای منچستر. اما بیایید ببینیم هفته‌های آینده چه چیزی رو به ارمغان میاره. اونا میخوان که برنامه درست و سر زمان و رو به جلوی داشته باشن و با برنامه به آهستگی فرآیند نقل و انتقالات رو جلو ببرن. نمیخوان شتاب زده و بی برنامه رفتار بکنن. پروسه بازسازی منچستر یونایتد پروسه بلند مدته که چیزیه که ما هزاران بار گفتیمش دیگه. یعنی من خودم به شخصه توی این کانال صدها بار راجع به این که باید زمان بدیم و اجازه بدیم که کم کم این آبگوشت جا بیفته صحبت کردم که خب منچستر الان شرایط این رو نداره که بخواد توی یه پنجره یهو 300 میلیون 400 میلیون هزینه بکنه، مخصوصا توی خط هافبک، خط دفاع، و به همین خاطر باید به آهستگی با برنامه، با مدیریت درست شرایط رو کنترل بکنیم و جلو ببریم. لاین اپ منچستر یونایتد رو داریم با توجه به بازیکن‌هایی که داریم و در دسترسمون هستن که احتمالاً مقابل وولورهمپتون با همین شیوه، با همین استارتینگ لاین اپ قراره که بازی بکنیم که مشخصه همون تیمی هستیم که مقابل نیوکاسل بازی کردیم. موضوعی که هست اینه که اگر بازیکن‌های ما برگردن و به تیم اضافه بشن، ما اگر همچنان بخوایم 4-2-3-1 بازی بکنیم، به نظر من منطقی ترین شکلی که میتونیم بازی بکنیم این فرمیشنه که مزراوی بره فولبک راست، دالو با توجه به اینکه به عنوان وینگ بک چپ در اصل چند هفته‌ای هست عملکرد خیلی خوبی رو داشت قبل از اینکه آماد دیالو و بازیکن‌های آفریقاییمون برن و برگرده مجدد سمت راست بازی بکنه، به عنوان وینگ بک چپ بازیکن خوبی بوده و با توجه به اینکه لوکشا سنش رفته بالا، اون قدرت تهاجمی رو نمیتونه برای تیم از سمت چپ بیاره و رفت و برگشت‌های با مشکلی هم داره. اینا رو نمیگم که بگم دالو پرفکته ها، نه، دالو افتضاحه توی این قضايا، ولی با توجه به اینکه حداقل بازیکن دونده تریه و خب هممون هم اینو میدونیم که خیلی بیشتر از لوکشا میتونه بدوه، به نظر من میتونه سمت چپ بهتری باشه نسبت به شا که حالا ما در آینده فولبک جدید جذب بکنیم. دلیخت و مگوایر خیلی نزدیک به بازگشتن. تصاویری از مگوایر امروز اومد توی تمرینات که داره با تیم تمرین میکنه و احتمالاً هفته‌های بعد شاهد حضور دلیخت و مگوایر مجدد توی تیم باشیم که با عنوان بازیکن اصلی ذخیره حضور داشته باشن و برونو هم میشه شماره 10 مون طبیعتاً و زوج کاسمیرو و گارت هم عقبشون بازی میکنه. ولی اگر قرار باشه بازیکنی جذب بکنیم مثل روبن نوش و کارلوس بالبا، کاسمیرو و نوش میتونن بازیکن‌های مکمل هم باشن که حالا به شکل آلترنیت برای هم دیگه یه بازی این باشه، یه بازی اون باشه، یا به شکل چرخشی بازی بکنن، 30 دقیقه این بازی کنه، 60 دقیقه اون بازی بکنه، چون نوش 28 سالشه، تقریبا 6 7 سال جوان‌تر از کاسمیرو به حساب میادش. این میتونه خیلی خوب باشه برای ما که خط هافبکمون مثلا بالبا یا وارتون با نوش باشن و مزراوی و دالو و اینها هم که دیگه همون بازیکن‌های سابقه. با توجه به کیفیتی که دورگو از خودش ارائه داد توی بازی مقابل نیوکاسل که تو بخش تهاجمی خیلی خوب بود، دوندگی بالا، پرسینگ شدید رو تیم حریف، به نظر من با جدا شدن زرکزی و تغییر پستی که روبن آموریم برای دورگو داشتهش که دورگو واقعا تو بازی مقابل نیوکاسل به عنوان یه مهاجم سایه حتی داشت بعضا بازی میکرد تو سیستم 4-4-2، میتونیم به دورگو به عنوان یه بازیکن بکاپ ششگو هم نگاه بکنیم. شاید اون کیفیت گلزنی رو خیلی نداشته باشه، ولی تو بحث دوندگی و فشار گذاشتن و حضور تو کارهای ترکیبی تیم واقعا از زرکسی خیلی بازیکن بهتریه و به نظر من اگر این کار رو بکنیم کار خیلی دور از عقلی نیست واقعا. مثلا ساکا هم توی آرسنال بعضن یادم اون فصل اولیش به عنوان دفاع چپ بازی میکرد، ولی خب الان یه وینگره، یه مهاجم بازی میکنه و ممکنه این اتفاق برای دورگو هم رخ بده و در آینده شاهد حضور دورگو به عنوان یک فوروارد هم باشیم. در خصوص یه موضوع دیگه که میخواستم صحبت بکنم آنتون سمنیوه که رفقا خیلی نسبت به بودن یا نبودنش و خریدن یا نخریدنش بحث داشتن توی چت و توی کانال، توی کامنت ها و کانال تلگرامیمون و اینها که حتما لینکشو میذارم رفقا، کانال تلگرامیمون رو عضو بشید. 500 نفر رو رد کردیم و واقعا جای خوشحالی داره برای من که از صفر
بدون تبلیغات کردن جایی، بدون کار کردن خبر زرد، بدون توهین، بی احترامی، در کمال ادب، در حد اکثر شرایطی که میتونستیم کانال جلو بردیم و 500 نفر شدیم الان. واقعا برای من خیلی خوشحال کننده است. دمتون گرم بابت حمایتاتون. آره، راجع به سمنیو که صحبت می‌کردیم به این موضوع می‌رسیدیم که منچستر آیا اشتباه کرده برای جذب سمنیو یا نه. به نظر من نه، چون ببینید ما مثلا نزدیک 70 میلیون می‌خواستیم به سمنیو فسخ بدیم، حق فسخ بدیم، 65 تا 70 میلیون، و خود بازیکن هم که نمیاد مثلا ما 5 میلیون در سال حقوق کار بکنه. خود بازیکن هم طبیعتا یه حقوق قابل توجهی میگیره. با توجه به شرایط مالی ما واقعا تو خط حمله اون اگر قرار باشه 4-2-3-1 بازی بکنیم مجدد، خب ما آماد رو داریم به عنوان یار بکاپ وینگر. دورگو میتونه تو اونجا بازی بکنه، امبومو، برونو فرناندز، میسن ماونت، ماتیوس کونیا، خیلی بازیکن برای اون پست داریم و حتی شیلیسی تا حدی. و به نظر من خریدش اشتباه نبود ولی لازم هم نبود، چون منچستر یونایتد الان تو شرایطی نیست که بخواد یه ترافیک عجیب و غریبی رو تو خط حمله و خط هافبک خودش، هافبک‌های تهاجمی منظورمه، به وجود بیاره و تو بخش هافبک‌های دفاعی شماره 6 شماره 8 عملا تیمش خالی باشه. به همین خاطر به نظر من خرید سمنیو در شرایطی میتونست برای ما خیلی آرمانی و خفن باشه که ما خط هافبک دفاعی، هافبک وسطایی با کیفیتی رو می‌داشتیم و بله بعد میرفتیم روی مثلا وینگر رو نمیدونم فول بک و اینا سرمایه گذاری می‌کردیم. نه در شرایطی که ما این فصل نزدیک 230 میلیون پوند هزینه 230 میلیون یورو هزینه خرید 3 تا بازیکن تهاجمی کردیم و الان دوباره بریم یه مهاجم دیگه بخریم، یه وینگر دیگه بخریم، یه شماره 10 دیگه بخریم. به نظر من کار اشتباهی به حساب می اومد و منچستر هم به خاطر همین عدم توافق مالی این بازیکن رو جذبش نکرد که به نظر من هم کار درستی تا حد زیادی انجام دادن. به نظر من منچستر باید ابتدا روی خرید هافبک‌های دفاعی تمرکز بکنه، بعد فول بک لازم داریم، بعد دفاع مرکزی، یعنی دلیخت و مگوایر عملا همیشه مصدومن و با هیون و با لیچا و لوکشا طبیعتا شما نمیتونید یه خط دفاعی خیلی قدرتمند ببندید و نیازه که شما یه دفاع وسطی رو داشته باشید که حداقل 80% بازی فصل رو برای شما بازی بکنه و مگوایر رو دلیخت متاسفانه اون بازیکنه نیستن و منچستر میتونه یکیشون رو بفروشه که به نظر من مگوایر میتونه باشه و برای خرید یک جایگزین فکر بکنه. دمتون گرم رفقا، مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. مجدد میخوام ازتون تشکر بکنم. کانال یوتیوبمون هم نزدیک 1500 تا سابه. واقعا روزی که این کانال رو شروع کردم اصلا فکرشو نمیکردم روزی به این حد از هوادار برسم، به این حد از کسایی که دنبال میکنن برسم و 1500 نفر بچه خیلی زیاده توی یوتیوب مخصوصا، اونم در مورد منچستر یونایتد و از صفر این اتفاق افتاده بدون هیچ حمایت خارجی، بدون هیچ نمیدونم ببین دیگه میدونید منظورم چیه که کسی مثلا ما رو پیشنهاد نداده، از روز اول صفر شروع کردیم ویدیو گذاشتن و شما حمایت کردید و خیلی برای من جذابه که تو کمتر از 9 ماه میتونم بگم کانالمون به 1500 تا ساب رسیده و کانال تلگرامیمون هم 500 نفر رو رد کرده که خیلی ازتون ممنونم بابت این حمایت جذاب و بی سابقتون و امیدوارم که روز به روز در کنار همدیگه بیشتر بشیم و خفن‌تر بشیم و کیفیت کارمون رو هم بالا ببریم که واقعا با توجه به شرایطی که دارم و وقتی که برام میمونه همه سعیمو دارم میکنم که توی بحث کارهای گرافیکی، جمع‌آوری اطلاعات، داده، آنالیز و اینها بهترین خودم باشم. امیدوارم که شما هم دوست داشته باشید و روز به روز در کنار هم دیگه پیشرفت بکنیم. خیلی مخلصم، مراقب خودتون باشید. اگر از ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم ویدیو لایک بکنید، کانال رو سابسکرایب بکنید و تا ویدیو بعدی که مهمونه و گرمتون باشم فراموش نکنید مثل همیشه گلوری گلوری من یونایتد.